این ماجرا توی پاییز 2019 وقتی رفته بودیم کمپ اتفاق افتاد. اون موقع من کالج میرفتم تو پورتلند و آخر هفته با دوستم جیسون تصمیم گرفتیم بریم سمت جنوب. بدون ترافیک رسیدیم محل کمپینگ. خیلی سوت و کور بود. خلوت. تقریبا هیچ کس نبود. داشتم چادرمو میزدم که چشمم خورد به یه تابلو که به یه درخت وصل شده بود. روش نوشته بود ملک شخصی، ورود ممنوع و زیرش نوشته بود متخلفین خواهند شد. بقیهش پاک شده بود و یکی با اسپری قرمز زیرش نوشته بود بمیر. گفتم جیسون اینو نگاه کن چه باحاله و خندیدم. ولی یهو رنگی از صورت جیسون پرید. گفت شاید بهتر باشه یه جای دیگه کمپ بزنیم. گفتم نه بابا چیزی نیست. آتیش روشن کردیم، شوخی کردیم تا اینکه خوابمون برد. نصف شب با صدای خشخش بیدار شدم. دقیقاً معلوم بود یکی بیرون چادر راه میره، پا میذاره روی شاخه ها. جیسونو بیدار کردم. اونم شنید و رنگش پرید. آروم گفت چی کار کنیم؟ همون لحظه زیپ چادر یهو باز شد و یکی کلشو کرد داخل. یه مرد بود. آروم لبخند زد. یه لبخند خیلی عجیب و ترسناک. صورتش چرک و کثیف بود، انگار چند ماه حموم نکرده. چشمای قرمز، دندونای سیاه و پوسیده، ولی اصلا شکل یه آدم بی خانمان معمولی نبود. قیافش داد میزد از اون قاتلای روانیه. با صدای خشدار گفت تابلو رو ندیدید؟ بعد دستشو آورد داخل چادر. توی دستش یه تیکه استخونه بزرگ بود. شبیه استخونه یه حیوان بزرگ بود. بلند، تیز و دندونه. انگار همدن نوکشو تیز کرده بود. با جیغ بلند جیسون من ناخودآگاه صورت مرد رو محکم هل دادم عقب. تلو خورد و منم مثل گلولی از چادر پریدم بیرون. استخونو مثل چاقو تاب میداد سمتم. منم یه لگد محکم زدم بهش و داد زدم جیسون ماشین رو روشن کن. جیسون دوید سمت ماشین، پرید تو و روشنش کرد. من دویدم، پریدم توی صندلی شاگرد و با سرعت از اونجا زدیم بیرون. چادر و وسایلمون همونجا بود. فقط جونمون رو برداشتیم و فرار کردیم. چند روز بعد برگشتیم و صحنه‌ای دیدیم که تنمون لرزید. روی چادر با اسپری قرمز نوشته بود بمیر و داخلش 2 لاشه حیوان بود که وحشیانه تیکه شده بودن. اصلا نمیشد بفهمی چه حیوانی هستن. فرار کردیم و هیچ وقت برنگشتیم. هنوزم نمیدونم اون مرد چی بود، ولی وحشت اون شب هنوزم ولم نمیاد.